سلام دوستان، خوش اومدین به دنیای حیات وحش. با ما همراه باشین، قراره چیزای جالبی ببینیم. سلام به شما. امروز میخوایم شما رو ببریم به یک کاوش ویژه، یه جای کمتر دیده شده توی آفریقا. سلام، دقیقاً میریم سراغ مسیر رود نیل. آره، از آبشار خروشان مورچیسون توی اوگاندا شروع میکنیم و میریم تا قلب تالاب عظیم سود توی سودان جنوبی. یه سفر به قلب وحشی نیل. آماده ای؟ بله حتماً. منابع ما هم که بیشتر یه مستنده دقیقاً روی همین جنبه ها تمرکز دارن، یعنی شگفتی های طبیعی، حیات وحش خاصش و البته چالشاش. حتماً دقیقاً چالش هایی که هم اکوسیستم باهاش روبروه هم مردم اونجا. بسیار خوب. پس اول از کجا شروع میکنیم؟ دریاچه ویکتوریا؟ آره، سرچشمه نیل. اونجا نیل خیلی جوان و پرشتابه، انگار عجله داره برسه به پارک ملی آبشار مورچیسون. و اونجا چه اتفاقی میفته؟ خود آبشار مورچیسون چطوریه؟ ببین، خود آبشار واقعا نفسگیره. فکر کن کلی آب، حدود 300 متر مکعب در ثانیه. 300 متر مکعب؟ آره، از یه شکاف خیلی باریک فقط 6 متر عرض داره، با فشار رد میشه و 40 متر میریزه پایین. عجب قدرتی. قدرت محض. و این رطوبت دائمی باعث شده یه باغ گرمسیری کوچیک هم همون دور و بر شکل بگیره. خیلی قشنگه. خب حالا از خود آبشار که بگذریم، چه جونورایی اونجا زندگی میکنن که شاید اسمشون کمتر به گوش ما خورده باشه؟ خب ببین، اسب آبی و کروکودیل نیل رو که اکثرا میشناسن. کروکودیلش گول پیکرن، تا 5 متر هم میرسن. 5 متر؟ بله. ولی مثلا عقاب ماهیگیر آفریقایی هست، میدونی نماد آزادی تو چند تا کشور آفریقایی. آها. یا مثلا لکلک کفش منقار، یه پرنده خیلی خیلی نادر و خجالتیه. با اون منقار عجیبش که شبیه کفشه بیشتر قایم میشه. این لکلک کفش منقار پس خیلی خاصه و منطقه است. بله، واقعا منحصر به فرده. اما شنیدم که اوضاع حیات وحش اونجا همیشه خوب نبوده، یه دورهای سختی داشته. درسته، متاسفانه جنگ داخلی دهه 1980 خیلی ضربه زد به جمعیت حیوونا. ولی خب خوشبختانه الان یه روند بهبودی شروع شده، هرچند چالش‌ها هنوز هستن. چه جور چالش‌هایی؟ یعنی هنوز مشکل جدی وجود داره؟ آره، مثلا زیست شناسا مثل توتیلو و صوفی از WCS، انجمن حفاظت از حیات وحش، خیلی اونجا فعالن، دارن سعی میکنن وضعیت رو بهتر بفهمن. چی کار میکنن مثلا؟ مثلا شیرها رو با قلاده‌های رادیویی ردیابی میکنن تا الگوهای حرکتیشون، زیستگاهشون، اینها رو بفهمن، چه بتونن بهتر ازشون محافظت کنن. دقیقاً. ولی یکی از بزرگترین تهدیدها، اونطور که منابع ما میگن، طلاهای سیمیه. طلاهای سیمی؟ اینا چطور کار میکنن؟ خب اینا خیلی بیرحمانن. یه حلقه سیمی ساده است که توی مسیر عبور حیوانات میذارن و فرقی هم نمیکنه چه حیوانی باشه؟ نه اصلا، یعنی حیوانات بزرگ مثل فیلها یا شیرها هم توش گیر میکنن. خیلی دردناکه. عجب. حتی توی پارک یه شیر سپاه هست که به خاطر همین طلاها پاش رو از دست داده. خیلی غم انگیزه واقعا. و گفتی توتیلو، اون زیستشناس، این طلاها رو جمع میکنه؟ آره، بخشی از کارش همینه، ولی فقط جمع کردن نیست. سعی میکنه بفهمه چرا مردم محلی این کار رو میکنن. اغلب به خاطر فقر، میدونی، یه مشکل پیچیده است واقعا. بله، قابل درکه که چند لایه از قضیه. خب مشکل دیگه ای هم هست، مثل اینکه یه گیاه مهاجم هم دردسر شده، سنبل آبی. آها درسته، سنبل آبی. این گیاه اصلا مال اونجا نیست، ولی مثل یه پتو روی آب رو میگیره. و خب این چه مشکلی ایجاد میکنه؟ جلوی رسیدن نور به زیر آب رو میگیره، اکسیژن آب کم میشه و کل اکوسیستم رودخونه رو به هم میریزه. توی خیلی از عکس‌ها و فیلم‌های اون منطقه میشه دیدش. پس هم چالش‌های انسانی هست، هم محیط زیستی. بله. تا اینجای مستند براتون جالب بوده، لطفاً ویدیو رو لایک کنین. و اگر به دنیای حیات وحش علاقه‌مندین، کانالمون رو سابسکرایب کنین و نظرتون رو برامون کامنت بذارین. خب حالا نیل به سفرش ادامه میده، میره به سمت شمال و وارد سودان جنوبی میشه. و اینجا دیگه وارد اون منطقه معروف سود میشه، درسته؟ دقیقاً. اینجا دیگه رودخونه کاملا تغییر شکل میده، تبدیل میشه به سود، بزرگترین تالاب قاره آفریقا. بزرگترین تالاب آفریقا؟ چقدر بزرگه یعنی؟
ببین مقیاسش غیر قابل تصوره. توی فصل بارندگی وسعتش میتونه برسه به 100,000 کیلومتر مربع. 100,000 کیلومتر مربع. این که خیلی زیاده. آره، 1000 توی بی انتهاست. از آبراهه‌ها، نیزارهای پاپیروس، جزیره‌های شناور گیاهی، خیلی جاهاش اصلا قابل رفت و آمد نیست. خب با این وسعت و دورافتادگی حتما پناهگاه خیلی خوبی برای حیات وحشه. دقیقاً همینه، یه بهشت واقعی برای پرنده ها. جالبه که بزرگترین جمعیت همون لکلک کفشمنقار کمیاب که گفتیم همینجا توی تالاب سودن. عجب، پس اونجا براش امن‌تره. بله، و فیل‌ها هم هستن که توی این گستردگی عظیم پناه گرفتن و زندگی میکنن. انگار یه دنیای دیگه است اونجا. و مردم دینکا شنیدم اونا هم اونجا زندگی میکنن. درسته، مردم دینکا یه قوم کوچنشین که زندگیشون کاملاً با ریتم نیل گره خورده، مخصوصاً با گله‌های عظیم گاوهاشون که خیلی براشون مهمه، هم از نظر فرهنگی هم اقتصادی. و سبک زندگیشون چطوره؟ خب کاملاً وابسته به چرخه‌های سیلابی نیله. روش‌های ماهیگیریشون هم خیلی جالبه. مثلا توی فصل خشک دست جمعی با نیزه میرن ماهیگیری. با نیزه؟ عجب تصویری، خیلی متفاوته با چیزی که ما میشناسیم. آره، خیلی سنتی و هماهنگ با طبیعته. و میرسیم به یکی از شگفت‌انگیزترین بخش‌ها که منابع روش خیلی تأکید داشتن، اون مهاجرت عظیم بزای کوهی. بله، اون واقعا یه پدیده منحصر به فرده. مهاجرت سالیانه بزای کوهی، بیشترشون کوب و گوش سفید و تیانگ هستن. تعدادشون چقدره؟ بیش از 1,000,000 رأس. 1,000,000؟ شوخی میکنید؟ نه جدی میگم، بیش از 1,000,000. این عدد واقعا آدم رو به فکر فرو میبره. مخصوصا این که میگی تا همین اواخر کسی اصلا خبر نداشته از این مهاجرت به این بزرگی. دقیقاً، این شاید عجیب ترین قسمتش باشه. ببین، به خاطر همین وسعت زیاد و خب نفوذناپذیری تالاب سود، این مهاجرت عظیم که راحت با مهاجرت معروف سارنگتی رقابت میکنه از نظر تعداد. یعنی در حد سرنگتیه؟ آره، از نظر تعداد، ولی تا همین اواخر کاملا از چشم دنیا پنهان مونده بود. زیستشناسای WCS بودن که این رو کشف کردن. این خودش نشون میده چقدر آفریقا هنوز پر از رمز رازه. دقیقاً، و کل این مهاجرت هم باز وابسته است به همین چرخه بارندگی و سیلاب‌های فصلی نیل توی تالاب سود. همه چیز به هم وصله. بسیار خوب دوستان عزیز، خوشحالیم که تا اینجای ویدیو با ما همراه بودید. ممنون دوستان، دعوتتون میکنیم که در ادامه هم با ما باشید. خب پس اگه بخوایم یه جمع‌بندی بکنیم، چه تصویری از این بخش نیل به دست آوردیم؟ خب از یه طرف قدرت طبیعت رو دیدیم توی آبشار مورچسون، غنای فوق‌العاده حیات وحش، گونه‌های نادر مثل لکلک کفشمنقار، وسعت باور نکردنی تالاب سود و اون مهاجرت میلیونی که تازه کشف شده. آره، و از طرف دیگه چالش‌های خیلی جدی هم هست. شکار غیرقانونی که گفتیم اغلب به خاطر فقر، گونه‌های مهاجم مثل سنبل آبی و کلاً شکنندگی کل این سیستم در برابر تغییرات. درسته. این منطقه واقعاً یکی از آخرین سنگرهای بزرگ و نسبتاً بکر حیات وحش توی آفریقاست. و حفظ کردنش با توجه به همه این فشارها چقدر مهمه؟ فوق‌العاده مهمه. و اینو میرسونه به یه سوال نهایی، یه چیزی که شاید بد نباشه شما هم بهش فکر کنید. بفرمایید. ببینید، کل این اکوسیستم از خود تالاب گرفته تا زندگی مردم دینکا کاملا به ریتم طبیعی نیل وابسته است، به اون سیلاب‌های سالانه، به جریان آزاد آب. خب حالا سوال اینه، اگه عواملی مثل تغییرات اقلیمی یا مثلا پروژه‌های بزرگ مثل سدسازی توی بالادست رودخونه این ریتم طبیعی، این نبض حیاتی نیل رو تغییر بدن یا مختل کنن، چه آینده‌ای در انتظار این منطقه منحصر به فرد و شکننده خواهد بود؟ ممنون که تا پایان ویدیو با ما همراه بودید. حمایت شما دلگرمی ماست. اگر از این ویدیو لذت بردید لطفاً لایک کنید، نظر بدهید و کانال رو دنبال کنید. ممنون که ما رو در شبکه‌های اجتماعی به اشتراک میگذارید. با لایک کردن ویدیوها و کامنت گذاشتن باعث میشید یوتیوب ما رو به افراد بیشتری توصیه کنه. ممنون از همه شما دوستان عزیز. خدا نگهدار. تا ویدیوی آموزشی بعدی، خدا نگهدار.